Islamic Research Center. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. امروز موضوع در متعلق اعوذ بالله و بسم الله می باشد. مایان از طرف انترنشنل اسلامیک یک اداره است که با خاطر تمام مسلمانان وضع شده. در این اداره علما، خطبا، این تمام مفهوم این اداره، مفاهیم، افکار به خاطر فهمیدن دین اسلام است. موضوع امروز در متعلق اعوذ بالله و بسم الله. ان الحمد لله الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا ان هدانا الله. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. اولا لفظ اعوذ بالله به انتهای اختصار باید که ما بفهمیم که لفظ اعوذ بالله را چه قسم ادا کرده شود. تلفظ این را باید که ما بفهمیم. بعد از تلفظ باید که مفهوم از را ما بفهمیم و این اعوذ بالله را در چه حالت، در چه وقت خوانده می شود. اعوذ بالله اکثرا در معاشره ما، چون که ما از گرامر، از تجوید قرآن کریم آگاهی نداریم، لہذا الفاظهایی که از طریق تجوید ادا می شود بعض وقت باریک ادا می شوند، بعض وقت غوص انبساط با اندازه که زبان انسان، دهن انسان هست با او اندازه انجام می شود. اعوذ بالله در لفظ الله سه حالت می باشد. در دو حالت لفظ الله را با پوری دهن ادا کرده می شود و در یک حالت باریک ادا کرده می شود، خوانده می شود. مثال اعوذ بالله، لفظ الله را دیده پیش از لفظ الله در بالای آن حرف اگر زبر یا پیش باشد لفظ الله را با مقدار دهنمان، با پوری دهنمان ما ادا میکنیم. مثال الله اکبر، مثال زبر. مثال پیش دعا والله، دعا والله. اگر پیش لفظ الله در بالا، در زیر حرف را هم میبینیم که آیا حرکت آن زیر است یا خیر. اگر زیر بوده باشد لفظ الله را ما باریک ادا میکنیم. مثال اعوذ بالله، اعوذ بالله. لیکن در معاشره ما مردم اکثریت چون که از این قانون آگاهی نداریم، لہذا اکثریت اعوذ بالله بدون قانون، بدون گرامر لغت ادا میکنند. اگرچه در معانی تبدیل نمی شود لیکن در حسن قرائت فرق می آید. و در لفظ الله که است علاوه از لفظ الله دیگر تمام لامها، مثال الا الذين ان الذين اللاتی واللواتی واللذین واللذین الا الله، این تمامی لامها را باریک خوانده می شود. فقط در لفظ الله که از لام است در دو حالت با پوری دهان ادا می شود و در یک حالت باریک.
و در بسم الله الرحمن الرحیم هم همچنین این سه صورت می باشد. اعوذ بالله، اعوذ بالله این مسئله با اقوال جمهور، نزد جمهور مستحب است، در نماز خواندن مستحب است، واجب نمی باشد. احکام اعوذ بالله در نماز، ابتدای نماز بعد از تکبیر و تحریمه احادیث ثابت است، وارد شده است که رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم همچنین ادا کرده است. مختلف روایات است، اما عطا ابن رواح رحمهم الله تابعی است، می گوید که اعوذ بالله چنانچه در سورت نحل الله رب العالمین استعذ بالله ذکر کرده است. استعذ بالله، استعذ بالله، این استعذ صیغه امر است، صیغه امر دلالت به وجوب میکند، به این معنا که در تلاوت قرآن کریم یا در نماز اعوذ بالله را خواندنش واجب است. اما در نزد ائمه که هست، علما که هست، مستحب است، واجب نمی باشد. لہذا اعوذ بالله را در قرآن کریم در ابتدای تلاوت یا ابتدای سورت بده باشد یا در وسط بده باشد، لفظ اعوذ بالله لازمی ضروری است از نگاه لفظ قرآن کریم. چرا؟ قرآن کریم صریح الفاظ است که فاذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشیطان الرجیم. اما در لفظ استعاذه، استعاذه که در قرآن کریم الله رب العالمین در دو حالت برای انسانها دو حکم جاری کرده است. اولا در لفظ استعاذه برای مخلوقاتش، برای انسانهایی که شر انگیز هستند، وسوسه می اندازند، الله رب العالمین ارشاد فرموده است در سورت المؤمنون، در سورت حامیم سجده، ادفع بالتي هي احسن خذ العفو. در سورت اعراف ارشاد فرموده است خذ العفو وامر بالعرف واعرض عن الجاهلین. در متعلق انسانها در شان بشریت، چرا که شیاطین از جنس انسانها می باشد، از جنس جنیات هم می باشد، در شان انسانها و شیاطینی که از جنس انسانها می باشند، الله رب العالمین به ما حکم جاری کرده است خذ العفو. برای پیغمبرش حکم داد که شما در متعلق آن کسانی که با شما ظلم و زیاتی میکنند، اخلاق حسنه با شما پیش نمی آیند، با جبین پیشانی باز نمی آیند، برای شما افعالها به سخنهای ناشایسته استعمال میکنند، لہذا در شأن آنها الله رب العالمین ارشاد فرموده است شما عفو درگذری کنید، شما عفو درگذری کنید. و در متعلق از این از الله رب العالمین پناه بخواهه از شر اینها، از شر اینها. و همچنین در سورت المؤمنین ارشاد فرموده است ادفع بالتی هی احسن، شما دور بسازید کلمه جانب مقابل دشمنتان را. کسی که با شما دشمنی داره، در شان شما، در مقابل شما، اونها الفاظهای ناشایسته استعمال میکنن، افعالهای ناشایسته استعمال میکنن، اما شما کوشش کنید که با قول نیک، اخلاق حسنه، سخن آنها را، قول آنها را بدل کنید، شما جواب بدهید. این چنین در سورت حامیم سجده ارشاد فرموده است ادفع بالتی احسن سیئه و اما ینزغنک، در آیت دوم. همچنین در مقابل با کسی که شما دشمنی داشته باشه، دشمنی با کسی که شما داره، اگر بالمقابل آنها اگر شما سخن زشت استعمال کنه، همچنین عداوت زیاد می شود، دشمنی زیاد می شود. الله رب العالمین حکم ای قانون جاری کرده است
که در شأن انسانهایی که شریر می باشند، همچنین در مقابل آنها شما الفاظهای نیک با اخلاق حسنه با افعالهایی که آنها خوش شوند، اگرچه دشمنی آنها با شما خیلی سخت است، لیکن خالق کائنات الله رب العالمین ارشاد فرموده است که شما از اخلاق حسنه اگر کار بگیرید و دشمن با شما دوست جور می شود، دشمنی آنها با دوستی تبدیل می شود. انه ولی حمیم، و با شما بسیار دوستی نزدیک می شود، دوستی قلبی می شود، در صورتی که شما با آنها از اخلاق حسنه پیش بیاید. در شأن شیاطین جنی الله رب العالمین ارشاد فرموده است که با اینها شما از نگاه حسن سلوک، از نگاه رشوت، از نگاه کدام صلح مشوره با اینها جور نمی آید و اینها با شما در هیچ صورت با شما صلح آمیزی را پیش نمی کنند. شیاطین جنی که هست، اینها خبثی از اینها، خباثتی از اینها، غلاظت اینها همیشه مدوام می بده باشد. چرا که حضرت آدم علیه السلام را اینها بسیار به یک قشنگ، به یک قیافه زیبا خوبصورت، به یک انسان بسیار نفس منظم، لباس بسیار صاف صدر آمد، قسم خورد که شما اگر با این درخت نزدیک کنید فرشته جور می شود. این دشمن ازلی ابدی ماست. لہذا در متعلق این دشمنانی که از طرف شیاطین جن می باشند، اینها را همراهشان با لهجه اخلاق حسنه با افعال نرم اینها دور نمی شوند. الله رب العالمین در شأن اینها ارشاد فرموده است فاستعذ بالله، شما از خالق کائنات، از الله رب العالمین، از ذوالجلال و الاکرام پناه بخواه از چنین شرشان، از چنین فتنه و فسادشان. چرا با اینها هیچ راه صلح، هیچ راه نرمی یا راهی نیست که انسان با اینها نرمی از اخلاق حسن، از اخلاق حسنه پیش بیاید، یا با اینها کدام رشوت داده شود، با اینها جور بیاید. اینها یک جماعت، یک گروه، یک طایفه هستند که اینها میخواهند که شما را گمراه کنند، شما را تباه و برباد کنند. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. اعوذ بالله که هست در ابتدای قرائت، زمانی که انسان اعوذ بالله را ادا میکند، میخواند، در دهن انسان اگر واویلای بده باشد یا کدام از الفاظهای بده باشد، و تمام آنها از دهن انسان، از جسد انسان دور میشوند. چرا؟ علت این است که لفظ الشیطان، جو شیطان که لفظ است، یہ شطنه مصدر از شطنه است. شطنه گفته می شود دوری، شطنه گفته می شود دوری. دوری به معنی چی معنا؟ از رحمت خداوند دور می باشد. شیطان از رحمت خداوند دور می باشد. زمانی که ما اعوذ بالله را به زبان من جاری می سازیم، شیطان لعین همچنین دور می گریزد، فرار می کند، و وسوسه از او و تمام خباثت از او از ما دور می شود. الرجیم به معنای برباد فاعل است. برباد فاعل به این معنا که از رحمت خداوند این دور شده، رانده شده است، دیگر با این رحم کرده نمی شود. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بعض اقوال این است که بعضی از محدثین یا امامان گفتند که اگر انسان اعوذ بالله را در زندگیش یک دفعه ادا کنه، برش وجوب از او مستحب ادا می شود. بعض اقوال این است که باید که بعد از قرائت، بعد از ختم درست اعوذ بالله خوانده شود. لیکن با اتفاق رأی از علما این است که باید که اعوذ بالله را از ظاهری لفظ قرآن کریم هم استنباط می شود که بعد در وقت قرائت قرآن کریم اگر ابتدای سورت بده باشد،
اعوذ بالله بسم الله هر دو را خوانده شود. اگر در میان سورت بده باشد، از هر صورتی که شما میخوای کدام آیت تلاوت کنید باید که آنجا اعوذ بالله بخوانید. لفظ بسم الله اگر شما نخوانید کدام گناه ندارد و از طریق جو امر و وجوب که در قرآن کریم هست باید که لفظ اعوذ بالله را ادا کرده شود. لیکن در معاشره ما ابتدای صورت بده باشد یا در وسط صورت بده باشد ما اعوذ بالله بسم الله را میخوانیم، یا بعض وقت بسم الله را خوانده پر اعوذ بالله را میخوانیم. لیکن قانونا یا از نگاه تفهیم و افهام قرآن کریم حدیث است که باید اعوذ بالله ادا شود. بعد از اعوذ بالله بسم الله. بسم الله الرحمن الرحیم. در لفظ بسم الله الرحمن الرحیم همچنین اقوالهای مختلف است. صحابه کرام و تابعین اکثریت در شان بسم الله الرحمن الرحیم که آیا این بسم الله الرحمن الرحیم در سوره فاتحه من حیث یک آیت می باشد، مستقل آیت است، یا مستقل آیت است در سوره فاتحه داخل نمی باشد، یا در هر صورت در ابتدای هر صورت آیا مستقل آیت است یا جز است. همچنین در سورت نمل که است ای بلکه آیت مستقل می باشد و در ابتدای هر صورت آیه مستقل آیت است یا جز است یا شامل است. بعض اقوال از صحابه کرام و همچنین از تابعین جمع غفیر ثابت است که در سوره فاتحه من حیث مستقل آیت می باشد. آیا در تلاوت از این با آواز بلند ادا کرده شود و یا با آواز پست؟ بعض آن اشخاص هایی که در مقابل از این ائمه اربعه و بعض از مذاهب امام مالک و امام ابو حنیفه رحمهم الله اینها قائل هستند که باید که این آهسته خوانده شود. امام شافعی، امام ابن حنبل در نزد اینها و در نزد صحابه کرام، بعضی از صحابه کرام و تابعین اینها عقیده‌شان و عملشان این است که باید که با آواز بلند خوانده شود. اما در هر دو صورت برای هر دو جماعت دلیل می باشد. آن کسانی که سوره بسم الله الرحمن الرحیم مستقل آیت می فهمند در هر صورت به طور مستقل، یا در سورت فاتحه مستقل آیت می فهمند، در عقیده و نزد از آنها اگر به طور مستقل بده باشد آنها می گویند که با آواز بلند خوانده شود. همچنین شکلی که شما قرآن کریم کدام آیت که شما تلاوت میکنید همچنین با آواز بلند باید که بسم الله خوانده شود. یا سوره فاتحه که شما تلاوت میکنید پیش از سوره فاتحه بسم الله را هم با آواز بلند خوانده شود و سوره فاتحه را هم همچنین آواز بلند. چرا که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم عادت مبارک تلاوت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم این بود که در هر آیت وقف میکرد، در هر آیت وقف میکرد. اگر ما به طریق رسول اکرم صلی الله علیه و سلم غور و فکر کنیم یقینا کامیابی ما و همین راه می باشه در صورتی که ما عمل به افعال و کردار رسول اکرم صلی الله علیه و سلم بکنیم. لیکن ما مردم چون که قرآن کریم ارشاد فرموده است خلق الانسان من عجل، انسان پیدا کرده شده است در شتابی و تیزی، از این لحاظ هر عملی که ما میکنیم الا ماشاءالله الا ماشاءالله الا من رحم ربی کوشش میکنیم که ما در یک نفس 2 آیات 3 آیات ادا کنیم. اگر رسول اکرم صلی الله علیه و سلم صحابه کرام عمل شما ببینید آنها در هر آیت وقف میکردند. بسم الله الرحمن الرحیم، الحمد لله رب العالمین، الرحمن الرحیم و غیره. لہذا در نزد آن اشخاص هایی که این را آیت مستقل میفهمند
در عقیدهشان همچنین موضوع است، لہذا در نزد آنها با آواز بلند خوانده می شود و در نزد دیگر علما و امام صاحبان آنها با آیت مستقل قائل نمی باشند، اعتراف ندارند، لہذا آنها میگویند که باید که سوره بسم الله الرحمن الرحیم را با آواز پس ادا کرده شود، خوانده شود. در احادیث ثابت است که زمانی که وحی می آمد، همچنین در مسند احمد همچنین روایت است که زمانی که جبریل یمین ابتدای وحی بود، با رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم وحی گرفته آورد، اولا این لفظ را ظاهر کرد که استعذ بالله من الشیطان الرجیم من همزه و نفخه و نفثه، استعذ بالله من الشیطان الرجیم و هو السمیع العلیم. مختلف روایات است. بعد از این بسم الله الرحمن الرحیم را گفت که شما بگویید بسم الله الرحمن الرحیم. بعد از بسم الله اظهار کرد که بگویید اقرأ باسم ربک الذی خلق و غیره. این اقوال های ائمه می باشند. اما آن کسانی که سوره فاتحه را بسم الله را جز نمیگیرند، آیات مستقل نمیگیرند، آنها با آواز بلند قائل نمی باشند. و در هر دو صورت از ائمه، از صحابه کرام، از تابعین، متقدمین، متأخرین، علما و از ائمه اربعه و از مذاهب اربعه، هر دو جانب را دلیل موجود است با آواز بلند خوانده شود جایز، اگر پس خوانده شود همچون جایز. در این کدام فتوای داده نمی شود که نعوذ بالله من ذلک با خواندن آهسته و بلند کدام ضرر وارد شود، چنانچه حضرت ابو هریره رضی الله عنه با آواز بلند بسم الله را ادا می کرد و ابن عمر رضی الله عنه با آواز پست ادا می کرد، اما روایت ثابت است. لہذا زمانی که در هر دو جانب ثابت بوده باشه، در اینجا ضرورت نیست که انسان بحث مباحثه کنه. هر آن چیزی که نظر عقیده انسان تقاضا دارد عمل کند، از صحابه کرام ثابت است. اما با عمل از این اگر ما ضد بکنیم یا نعوذ بالله انکار بکنیم، با ما نقصان وارد می شود. بسم الله الرحمن الرحیم. در بسم الله الرحمن الرحیم احادیث دیگر وارد است که زمانی که شما کدام کاری را که آغاز میکنید، شروع میکنید، باید که بسم الله الرحمن الرحیم را در زبانتان جاری بسازید، یا بسم الله یا بسم الله الرحمن الرحیم. چنانچه در متعلق وضو احادیث صحیح وارد است که زمانی که شما میخواهید که وضو کنید، بسم الله را خوانده وضو کنید، بسم الله را به زبانتان جاری بسازید. اگر بسم الله را شما به زبانتان یادآور نمی شوید، وضوی شما نامکمل است. لہذا زمانی که در قرآن کریم سوره مائده ارشاد فرموده است و اذا قمتم الى الصلاة فاغسلوا، و هان لفظ غسل، زمانی که شما یا و اذا قمتم الى الصلاة اراده شما به نماز است، در زمانی که اراده کرده، در آن صورت شما را لازمی ضروری است که وضو کنه، اما پیش از وضو بسم الله ضروری است. بعض علما میگویند که اگر انسان قصداً انکار کند وضوش نمی شود، یا بعض احباب، بعض افراد اگر آنها غلطی می شود، نسیان می شود، در این صورت وضو جایز است. لیکن قصداً ارادتاً اگر وہ نمی خواند، وضو نمی شود. در صورت نسیان الله و رسولش اجازت داده است. بسم الله الرحمن الرحیم. بسم الله یک لفظ بسیار مختصر است، لیکن در معانی ازی بسیار کثیر معانی می باشد.
مفهوم از این بسیار زیاد می بوده باشد. چرا؟ با از نگاه صرف نو برای استعانت، برکت، امداد، کمک می باشد. اسم ذاتی، اسم که هست ذات الله رب العالمین، اسم ذاتش الله است. زمانی که ما میگیم بسم الله، اصلا برکت که در ذاتی نام باری الله رب العالمین باشد، باری تعالی می باشد. لہذا باید که انسان یک عمل، یک معمول در زندگی خود جاری بسازد که در تمام افعالش در گرفتن، دادن بسم الله. چنانچه یک واقعه صحابه کرام همراه رسول اکرم صلی الله علیه و سلم در سفر بودن. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم سوارش پای سوارش لغزید. زمانی که لغزید بعض صحابه از عقب رسول اکرم صلی الله علیه و سلم اظهار کردند که شیطان بر تو لعنت. این الفاظهای ناشایسته استعمال کردند. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم ارشاد فرمود که شما این الفاظ را در شأن شیطان استعمال نکنه. چرا؟ زمانی که شما این الفاظ را در شأن شیطان استعمال میکنه، شیطان و قوش بالا میروه و اظهار میکنه و فکر میکنه که البته این لغزیدن پای سواری رسول اکرم صلی الله علیه و سلم با قوت ما، با اشاره ما لغزید. لہذا شما در این اثنا چی میگویید؟ بسم الله. بسم الله. در شأن شیطان کدام الفاظ استعمال نکنه، بلکه شما بگه بسم الله. این از این احادیث رسول اکرم صلی الله علیه و سلم از این اقوال ثابت می شود که زمانی که انسان در کدام عملی گرفتار بوده باشد، در کاروباری روزگار بوده باشد، کدام چیز از دست انسان افتید یا خود انسان افتید یا کدام حادثه پیش آمد، کمتر فورا میگه بسم الله. بسم الله. یا چیزی که شما با کسی که میته در اصل بسم الله، یا کدام آغاز میکنه به جور کردن کدام چیزی شروع میکنه بسم الله. چرا که در لفظ بسم الله که از برکت است. در عمل ما، در کوشش و مهنت ما برکت نمی باشد. برکت اگر می باشد در نام خداوند می باشد. لیکن افسوس ما بسیار مسائل ها را می فهمیم لیکن در عمل هم پیاده می باشیم، در عمل خالی می باشیم. لہذا باید در معمولات من، در معاشره من ما این بسم الله را جاری بسازیم. حتی اینکه در حدیث مبارکه می آید زمانی که از شما تسمه یک کفش شما، تاری که در کفش شما هسته، در موزه یا جرمق شما هسته، در اثنای بند کردن از او اگر او پاره شود، در آنجا هم استعین بالله لفظ حدیث مبارک است. شما از خداوند مدد طلب کنید، از الله رب العالمین کمک طلب کنید. چرا؟ امو تار که در موزه شما هست، او تار قابلیت مضبوط الله رب العالمین می اندازد. از طاقت بشریت، از طاقت انسان، از طاقت ثانی کسی که او را جور کرده است با وجود آورده است. این اختیارات نیست که او را مضبوط بسازه تا که از زمانی که او را ایجاد کرد با وجود آورده است تا قیام قیامت جاری و ساری بده باشد. این امکانات از دست ثانی، از دست جور کننده اختیاراتش نمی باشد. اختیارات قوتی از او، روزمره از او، روش از او به نزد خداوند است. باید شما بگویید که بسم الله. لیکن در معاشره ما بعض برادرها انتهایی از ناگهانی، از جهل است، آگاهی هم نداریم. زمانی که تسمه قطع می شود، پاره می شود، ما از زبانهای من الفاظهای ناشایسته، این قسم الفاظهایی که و مناسب حال ما نمی باشند، ما با اون وارد میکنیم، با او با زبان خود الفاظهای نادرش استعمال میکنیم. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم ارشاد فرمودند که شما در شأن اشیا
قطعی الفاظهای نادرست، الفاظهایی که مناسب نیستن استعمال نکنه. چرا؟ آن اشیاها را کی پیدا کرده است؟ خالق کائنات. اصلا هر چیز را با وجود آورده است الله رب العالمین آورده است. لہذا شما کوشش کنید که در شأن کدام چیزی که بده باشد، آن چیز خوردنی یا نوشیدنی بده باشد، یا در معاملات به خاطر استعمال بده باشد، یا اعتبار به ذات خود انسان بده باشد، یا علاوه ذات خود انسان بده باشد، در ملبوسات باشد، غیر ملبوسات بده باشد، انسان کوشش کنه که در شأن اشیا الفاظهای ناشایسته استعمال نکنه. اگر استعمال میکنید در حقیقت به اعتبار معانی حدیث نعوذ بالله من ذلک این اقسامها، این الفاظهای ناشایسته ما وسیله به انسان نسبت از اینها طرف خداوند میشوند. نعوذ بالله من ذلک ما یک چیز را الفاظ ناشایسته استعمال میکنیم. زمانی که الفاظ ناشایسته استعمال میکنیم این الفاظ ما نسبت به کی میشود؟ به طرف خداوند میشود. چرا که ثانی با وجود آورده خالق کائنات آورده است. هر آن چیزی که به نظر ما دیده می شود در روی زمین، در میان زمین آسمان، این از وجود آمده است، به اعتبار ذات خودش نیامده است، بلکه الله رب العالمین این تمام اشیا را پیدا کرده است. خداوند در قرآن کریمش ارشاد فرموده است که هر چیز را هم پیدا کردیم، هر چیز را ما پیدا کردیم به خاطر منفعت شما، بیهوده نمی باشند. حتی اینکه در شأن آسمان و زمین الله رب العالمین ارشاد فرموده و ما خلقنا السماء والارض و ما بینهما باطلا. از نگاه دیدار ما، ذهن مفکوره ما زمانی که اشیاء را میبینیم آنها در نزد ما بسیار یک آشنا پیدا میشه، با آنها دیدن از ما خوش نمیشویم، لیکن در حقیقت آن چیزهایی که نفس ما آنها را تقاضا نداره، خوش نمی آید، آنها به ما اگر مضر می باشند به دیگر مخلوقات ها آنها فایده‌مند می باشند. لیکن انسان یک انسانی است که آن چیزی که به نفعش بده باشد او خوش می شود، اگر به نفعش نیست او خسته ناراحت می شود. نه، چرا؟ باید که به هر دو جانب خوش بده باشیم. چرا؟ اختیارات اشیا به نزد ما نمی باشد، به نزد انسانیت نمی باشد. اختیارات اشیا نفع مالک ضرر که است الله رب العالمین می باشد. لہذا بسم الله الرحمن الرحیم را حتی اینکه در احادیث مبارک ثابت است که زمانی که انسان همبستری میکند در این اثنا باید دعا از احادیث ثابت است بسم الله اللهم جنبنا الشیطان و جنب الشیطان ما رزقتنا، باید که این الفاظ استعمال کرده شود. چرا؟ به خاطر اینکه زمانی که انسان در میان تناسل میکنند، در زمان تناسل اگر خداوند الله رب العالمین اولاد برایشان بده، آن اولاد که هست او از وسوسه شیطان محفوظ می باشد. لیکن اکثرا الا ماشاءالله ما در دیگر مسائل دنیایی بسیار چست و چالاک می باشیم، اما در مسائل دینی انتهایی کمزور می باشیم. چرا که نفس ما کمزور می باشد، چیزی که به نفعیت به فایده ما در دیدار ما در معاشره ثابت است هم دنبال آن را روا می شویم. و وقتی یک ضرورت فایده فعلی خداوند در قرآنش ارشاد فرموده است که دنیا تمامش یک من حیث متاع است، المال والبنین زینت الحیات الدنیا والباقیات الصالحات خیر. ما برای یک وقت لحظتاً آن چیزی که برای ما منفعت داره دنبال آن میشویم، کوشش میکنیم که او را ما حاصل بکنیم، لیکن آن چیزی که برای دنیا و آخرت برای ما فایده داره دنبال آن نمیشویم. اگر ما یقینا با گفت خدا و رسولش کنیم در دنیا هم کامیاب هستیم، در آخرت هم کامیاب باشیم. لہذا باید که بسم الله
همیشه انسان کوشش کند در کاربار در معاملاتش. حتی اینکه احادیث مبارکه بھی ثابت است زمانی که شما بیت الخلا میره غسل خانه داخل میشوید در آن اثنا هم این الفاظ را این دعا را در زبانتون جاری بسازید. بسم الله اللهم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث. چند الفاظ است لیکن افسوس این الفاظ را ما توجه داریم، اکثر برادران یاد ندارن. اگر شنیده باشن کوشان نیستن، کوشش ندارن که با اذکار ادعیه رسول اکرم صلی الله علیه وسلم، افعال اذکار کردار رسول اکرم علیه وسلم، هم افعال خود را کردار خود را وصل بسازیم تا نمونه رسول اکرم صلی الله علیه وسلم برای ما، برای دنیا و آخرت ما من حیث کامیابی ثابت شود. لہذا این از ما انتهای سستی است. سستی علتش این است که ما میخواهیم که با یک وقت تمام دنیا را در یک مشت خود در قبضه خود جمع بسازیم، اما این اختیارات از نفس انسانیت نمی باشد. ها اگر انسان کوشش کنه با گفت خدا و رسول حرکت کنه، عمل کنه، دنیا هم برش میسر میشه، آخرت هم میسر میشه. اقول قول هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين.